سلام، تو این قسمت از آموزش ربات تلگرام میخوایم بریم یه ربات تلگرام بسازیم که به ما قیمت‌های رمزارز رو بده. بریم سراغ کدنویسی ها. بریم. خب اینا کدای جلسه قبل هستش که اونجا آمدیم توکن رو دادیم به ربات و گفتیم که هرچی کاربر برای ما مینویسه رو بیاد توی ترمینال برای ما چاپ کنه و یه کدی هم اینجا گذاشتم کنارش. این همون کدایی که یه ویدیو ضبط کردم راجع به دست آوردن قیمت رمزارز تو پایتون. لینکش همین بالا براتون میاد، میتونید برید اونو ببینید که تو اونجا من توضیحش دادم دیگه. بعد ما الان میخوایم اینجا یه رباتی درست کنیم که اول مثلا میزنه کاربر میزنه اسلش استارت یه پیامی براش ارسال بشه که یه لیستی از رمزارزهای کاربر یکی از اونا رو انتخاب میکنه و بعد اونا رو انتخاب کرد ربات میاد قیمت همونو برش در میاره به کاربر میده. خب اول ما میایم اینجا اینو من یه کپی بکنم، نه اینو کلا کپی بکنم از اینجا، من نیازشون دارم دیگه. اینا رو ما نیاز نداریم، کامندشون میکنیم. خب و حالا میایم اینجا اینا رو پیستشون میکنیم. الان این بات داد مسیج هندلر اینجا به جای کانتنت تایپس میزن کامند، چون میخوایم ما یه کامندی ارسال شد این کارو بکنه. کامند بعد یه توی لیستی درست میکنیم، توش یه دونه استرینگ میذاریم و کامند اونو مینویسیم بدون اسلش استارت و اینجا هم به جای مین میذاریم هر چی دلمون خواست. من میذارم استارت. و خب و اینکه میایم اینجا و یه بالا یه متغیر درست کنیم به اسم تکست منو. میخوایم یه اون تکستی گفتم و اینجا ارسال بشه. خب یه دونه اینجا استرینگ باز میکنیم و مینویسیم، فارسی هم میکنم، مینویسیم قیمت بیت کوین، بعد حالا میزنم اسلش BTC. چون این اسلش داره توی تلگرام آبی نمایش میشه، مثلا کاربر روش کلیک کنه اون اسلش BTC ارسال میشه. خب و حالا ما میایم اینجا میگیم bot dot send message. این send message میگه یه پیامه برای کاربر میفرسته و اینجا دو تا چیز میخواد، چت آیدی و تکست. چت آیدی رو که ما اینجا داریم توی متغیر آیدی ذخیره‌اش کردیم user.chat.id و اینجا میایم اول بهش آیدی رو میدیم و میایم منو تکست منو هم بهش میدیم که این پیام رو ارسال کنه. خب حالا این کد رو اجرا میکنیم یه بار برای تست. و بذار یه کاری هم بکنم اینجا، بیام یه پرینت بذارم بگم print bot is run، چون وقتی که از این مرحله از این خط بگذره یعنی دیگه اینترنت اوکیه و اتصال با ربات برقرار شده وقتی توکن رو داده بهش. خب bot is run بنویسه یعنی دیگه اوکیه. خب و ما اینجا اسلش استارت میزنیم و به ما میگه قیمت بیت کوین اسلش BTC و اسلش BTC هم چون اسلش داره بزنیم نکنیم ارسال میشه و چون اینجا چیزی باش در نظر گرفتیم کار خاصی نمیکنه. خب این اول خاموشش میکنیم، کنترل C خاموش میشه. میایم دوباره یه دونه از همینو درست میکنیم و این دفعه کامندش رو میذاریم BTC. یا بزنم چی کار کردم. خب اینجا میایم کامندشو به جای استارت میزنیم BTC که اگه یک فردی تایپ کرد BTC براش قیمت بیت کوین رو بیاره. اینجا مثلا اسمشو عوض میکنم میزنم BTC پرایس. خب و حالا میایم اینجا و از اینجا باید یک کم کد برداریم و این قسمت رو ما نیاز داریم برمیداریم. کنترل C رو میزنیم میایم تو این کدمون و اینجا یه متغیر دیگه درست میکنیم به اسم بیت
بیتسی پرایس. و حالا این کد اینجا رو توش کپی پیست میکنیم و اینجا هم دو جا به جای کوین باید اینا رو عوض کنیم، استرینگ بذاریم با حروف بزرگ بنویسیم BTC. و حالا این کتابخونه کریپتو کامپیرم باید ایمپورت کنیم. من برای اینکه راحت تر بشه همینجا دیگه هستش کپی میکنم. خب حالا ببینیم کار میکنه یا نه، ببینیم همینجا درسته. نه، اینجا باید به جای تکست منو اینو برداریم یه اف استرینگ بذاریم که اینجا بنویسیم فارسی، آره فارسی بذار باشه، قیمت بیت کوین، بعد اینجا پرانتز باز میکنیم و می نویسیم توش بیتسی پرایس. این در واقع متغیر رو میاره تو این تکست بیت پرایس و اینجا هم یه دونه می نویسیم $. اینو کنترل اس میزنیم که سیف شه و اینجا رانش میکنیم. خب با تیزران آره. حالا اینجا اسلش استارت رو میزنیم، قیمت بیت کوین اینجا آمده اسلش BTC رو میزنیم. بله و میبینید که به راحتی برای ما آوردش. حالا من میرم توی وبسایت نوبیتکس، این 5 تا رمزارزهای اولو من همین جوری اینو کجا رفت، همین جوری میام یه دونه از اینا براش درست میکنم و ایمپورتش میکنم. این کار رو برای شما سرعتش رو سریع میکنم که زودتر ببینید. خب من کدا رو نوشتم، این 3 تا رمزارز رو اضافه کردم. از اینجا شما میتونید بی نهایت رمزارز اضافه کنید برای این ربات. و اینکه نمونهش هم نشون بدم، اسلش استارت رو میزنم، این ربات هم روشنه. نکنید همه اینا رو درستش کردم. این تکست منوها رو هم با بک اسلش ان آوردم خط بندی. خب اینجا قیمت بیت کوین رو مثلا میزنم، الان میاره، یکم طول میکشه تا ربات به قیمت بیت کوین رو بیاره. ETH رو میزنم، قیمتشو میره. شیبا میزنم، قیمت شیبا رو میاره. نگاه کنید. خب این جلسه هم تموم شد، امیدوارم براتون مفید باشه. و اینکه ما تازگی سرور دیسکورد درست کردیم، اونجا میتونیم با هم در ارتباط باشه. اگه دوست داشتید میتونید عضو سرور دیسکوردمون بشید. توی دیسکریپشن هم لینک سرور دیسکورد هست. اگه سوالی یا مشکلی تو این کد داشتین توی کامنت ها بپرسین. اگه ویدیو دوست داشتین ویدیو لایک کنید. و تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.